سلام علیکم دوستان. در این ویدیو خواهید دید که چگونه یک استوری شخصی یا خصوصی یا پرایوت در اسنپ چت بسازیم. برای دانستن این پس لطفا تا آخر ویدیو ما را همراهی نمایید و برای حمایت از ما کانال ما را سابسکرایب نمایید. اسنپ چتتان را باز کنین. زمانی که اسنپ چتتان را باز کردین در قسمت بالای پروفایل آیکن یا بیتموجی کلیک بکنین. در اینجا دوستان یک گزینه دیده میشه و نام پرایوت استوری. بالای از این کلیک بکنین. در این قسمت کسانی را که میخواهید در این استوری در این پرایوت استوری با شما باشه در این قسمت آنها را انتخاب بکنین. به طور مثال ما ایره میخوام و ایره میخوایم که در این گروپ یا در این پرایوت استوری که میسازم هر چیزی را که در استوریم شیر میکنم جز زمینات دیگه کس نبینه. در اینجا انتخاب میکنم، یکی دیگر هم انتخاب میکنم. بعد از اون در قسمت پایین بالای کرییت استوری کلیک بکنین. در اینجا دوستان با استوریتان با پرایوت استوریتان یک نام بدهین. هرچی که خواستین در قسمت یک نام بدهین. بعد از اون در قسمت فرندز در قسمت بالای دکمه سیو کلیک بکنین. پرایوت استوری شما ساخته شد. در اینجا میبینید که در قسمت پس بریم. در اینجا میبینید که find friend on اسنپ چت. زمانی که شما اگر یک استوری بگذاریم، به طور مثال من اگر عکس میگیرم در این قسمت ایره میخوام در استوری خود شیر کنم، بالای سند تو کلیک میکنم. در قسمت پایین در اینجا میبینید که فرندز لیست فرندز آمده. اگر در فرندز شیر بکنم یا شریک بسازم میره همو دوستایی را که من در اون قسمت حد کردم و لیست کردم آنها میبینن، همو دوستای شخصی ما. اگر در مای استوری بگذارم در این قسمت تنها همه کس میبینه. در استوری شخصی خود میگذارم همه کس میبینه. حال به طور مثال فرندز انتخاب میکنم، بالای فرندز کلیک میکنم. در قسمت پایین بالای دکمه کلیک میکنم. این استوری ما در اسنپ چت شیر شد. تنها دوستای نزدیکی را که در اونجا لیست کردیم آنها میبینن. اگر بالای از کلیک بکنیم در قسمت میبینیم که در بالای فرندز کلیک بکنیم در اینجا استوری خود را میبینیم. دوستان با این طریقه شما میتوانید پرایوت استوری در اسنپ چت بسازین. اگر این ویدیو خوشتان آمده باشه لطفا کانال ما را سابسکرایب نمایید. تا ویدیوهای بعدی الله حافظتان.